بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم برادران اهل اسلام، آنانی که صدای ما را میشنوید. البته امشب به این فرارسی شب مبارک، شب قدر که بهتر از 1000 ماه است. شما عزیزان را تبریک و مبارک باد میگیم. بگذار الله سبحانه و تعالی تا امروز آنچه عبادت های کردیم عاجزانه، البته الله سبحانه و تعالی به درگاهش قبول نماید و آن پاداش روزی که خدا خواهد وعده است: ان فی الجنتی باب یقال له الریان لا یدخلون الا صائمون فی شهر رمضان. در جنت الله سبحانه و تعالی برای روزداران امت محمد صلی الله علیه و سلم الله یک دروازه دارد، نامش ریان است. فقط روزداران داخل میشد. البته الله سبحانه و تعالی آنانی که روزه داشتند از ترس الهی عبادت کردن، شبها نمازهای تراویح خوندن، قیام کردنش که سنت بود، سنت ها به جا آوردن، الله سبحانه و تعالی البته به درگاهش قبول نماید. خدا خواهد روز قیامت انشاءالله شفاعتگری ما و شما میشود. مثل پیامبری بزرگوار صلی الله علیه و سلم ما و شما را انشاءالله این روزه شفاعت میکند. البته الله سبحانه و تعالی نصیب بدارد. ما امشب به شب رسیدیم که شب قدر برای هر یک تمام مسلمانان دنیا این شب قدر الها مبارک باشد. البته در این شب خدا خواهد انشاءالله، البته ما و شما یعنی اولا انشاءالله بیدار، یعنی خواب نرفتن انشاءالله، و نمازهای نفل خدا خواهد 2 رکعت نماز نفل انشاءالله نشان دادین. انشاءالله با کدام سوره که میتونین خدا خواهد تونین در یکم رکعتش 5 مرتبه سوره قدر خونین، در دیوم 3 مرتبه خونین انشاءالله. ندانین دیگر سوره که این انشاءالله خدا خواهد چیکار کنین. البته خدا خواهد انشاءالله یعنی این نماز ادا کنین انشاءالله خدا خواهد. و این نماز انشاءالله خدا خواهد ادا کردن ما و شما خدا خواهد تسبیحی بهترینی خدا خواهد انشاءالله توصیه شدگی است برای انشاءالله خدا خواهد. یعنی در این شب اللهم انت عفو کریم تحب العفو واعف عنا. اللهم انت عفو کریم تحب العفو واعف عنا. میتونین هم خدا خواهد انشاءالله چقدر خدا خواهد خونین انشاءالله، چونکه ما البته گناهگار هستیم. الله سبحانه و تعالی ما عاجز بنده ها هستیم، بنده های خطا کار هستیم انشاءالله. خیره که شاعر میگوید شبی قدر است و بیدارم ولی یارب گناهگارم. چگونه با چی روی سویت آیم من گناهگارم. صدایت میکنم یارب سیه رویم ذکر دارم. و دریانی گناهانم شدم غرق و گرفتارم. خداوندا نجاتم ده از این دریای پر طوفان. مرا یارب هدایت کن به سوی ساحلی ایمان. خطا کردم جفا کردم نمیدانم چه ها کردم، ولی امشب ز جان و دل تو را یارب صدا کردم. امشب الله سبحانه و تعالی صدای هر یکی ما شما را میشنود و در این شب انشاءالله میتونیم خدا خواهد اکثر اوقات قرآن تلاوت کردن، نمازهای قضا خواندن، تسبیح گفتن، تکبیر گفتن انشاءالله خدا خواهد، توبه کردن، استغفار طلب کردن انشاءالله خدا خواهد، صلوات گفتن بر رسول الله صلی الله علیه و سلم. شما اکثر اوقاتاتون در باره خدا خواهد تلفن نه، در باره خدا خواهد در زیر تلویزیون نه، در بالای جای نماز ها
معراج مؤمن است. براین انشاءالله خدا خواهد بالای جای نماز تا انشاءالله خدا خواهد خوردن یوسری بعد یوسری آماده خدا خواهد نمازکای بامدادچین خدا خواهد انشاءالله شبی بزرگ است. ابو هریره رضی الله عنه روایت میکنن کسی که میگن شبی یعنی قدره با اخلاص و ایمان بیدار گذراند گناه های گذشته او را خدا خواهد مغفرت میکند الله سبحانه و تعالی. البته این شب چقدر کنیم انشاءالله خدا خواهد سخن کنیم کم است. فقط به طاعت عبادت به ذکر الله به یاد الله به صلوات رسول الله صلی الله علیه و سلم این شب بگذارونیم. خدا خواهد الله سبحانه و تعالی 83 سال و 333 ماه اجر و ثواب شه در نامه اعمال ما شما کتابت میگرداند. و در آخر گفتنی هستیم که الله سبحانه و تعالی هر عبادتی که عاجزانه میکنیم انشاءالله الله به درگاهش قبول نماید سایبان یا آخرت میگرداند. خداوند محبتی خودشه محبتی حبیبش محمد صلی الله علیه وسلم محبتی قرآن و اسلام جایگیر بگرداند. شما مسافران عزیز میتونید که دعای شما امشب اجابت است انشاءالله. خدا خواهد دعا کنین الله این بیماری را زودتر از ما و شما دور بگرداند. الله خانه های خودشه خانه مبارک کعبه خانه‌ای که در روی زمین دارد بهترین زودتر گشاده بگرداند. و تمام جمعیتی ما نماز انشاءالله عیده با جمعیت خوانده نشه الله نصیب بدارد. همیشه قرآن عظیم و شان در تمام کتاب های دنیا استوار بگرداند. چی مقصد و چی آرزوها داریم خواه دینی است و خواه دنیایی با فضل و کرمش برآورده خیر بگرداند. و همه شما عزیزان تنصیحتی خاطر چمی آمدی کار خدا خواهد انشاءالله ایمانی مستحکم همیشه خدا خواهد در حفظ و پناه الله باشین. و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. اللهم صل. اما نشدن رو فراموش نکنید.